ما مفهوم معادله های دیفرانسیلی فهمیدم. مفهومش معادله دیفرانسیلی چه خیلی معادله ها و از روی وریانت های داده شده جواب تحقیق کردن که همین جواب آیا جوابی معادله شده میتواند یا نه. یعنی ما بحث گذاشتیم تانستیم همین کارا. اکنون امروز ما حل معادله های دیفرانسیلی دیدیم. پیش از همه معادله های دیفرانسیلی ساده ترین معادله های دیفرانسیلی ترتیب یکم با تغییر یابنده های جداگانه رو حلش می‌بینیم. یعنی به زبان روسی differenziale uravnение первого порядка с разделенными переменными. به زبان انگلیسی differential equations first order with separated variables تغییر یابنده ها. فهمیدیم؟ بچه ها انا پیش از همه از قاعده شروع میکنیم. معادله های دیفرانسیلی نمودی f از x dx جمعی مثلا یگان فونکسی دیگری g از y dy برابر نام معادله های دیفرانسیلی ترتیب یکم با تغییر یابنده های جداگانه می باشند. فهمیدم؟ اینه ببینید برای فونکسی f از x دیفرانسیلی x هست. هم خیلی برای فونکسی g از y دیفرانسیلی هست y هست. اگر خودش در یک طرف باشد یا خودش d از x و f از x همراه شده باشد خیلی آسان. اگر که این خیلی نباشد ما تبدیلگی های استفاده برده ایستاده همیشه یک جایی کرده ثانی حل میکنیم. اما همه فونکسی های f از x به وابسته طرفی d از x که هم جایی میکنیم f از y که d از y چون کنیم هم جایی میکنیم. اگه برای حل کردن این خیلی معادله ها چون کنیم ما متد اینتگرال گیری یعنی که برای این فونکسی های با دیفرانسیال هاشون یعنی که یک به هر دو طرفی برابری میگذاریم از هر دو طرف چی میگیریم؟ اینتگرال میگیریم. بگذار f کلان از x یگان فونکسی اینتگرالی f خود از x باشد فرض کنیم و مثلا g کلان از y و فونکسی ابتدایی g از y باشد. همه وقت دائمی چرا c را میمانیم و g از y که چون کنیم میابیم اینجا f از x مثلا با یگان پینوسی c یا مینوسی c فرق ندارد چون که c اینجا دائمی c هست دائمی هست همه گونه دائمی شده میتونه. همین تعریفش حاضر مثال های کنکریتی که گفتی ما شما که همجایی چون کنیم حل میکنیم. نگاه کنید معادله دیفرانسیلی را حل کنید گفته است. معادله دیفرانسیلی 2y dy برابر 3x کوادرات dx. نگاه کنیم هم دیدیم معادله خیلی آسان. اگر نگاه کنیم با تغییر یابنده های جداگانه و تغییر یابنده های جدا کنیم فونکسی y دارد g از y به y کش هست. فونکسی f از x به چه هست؟ d از x هست دیفرانسیل x. بنابر همین ما درم نترسیده چون کنیم هر طرف اینتگرال بدیم چی بشه؟ اینتگرالی 2y dy و اینتگرالی 3x کوادرات چیزه dx. از اینجا دو اینتگرال y که ما با چی برابر؟ y کوادرات تقسیم 2 آفرین برابری 3x کود تقسیم 3 پیلوسی یگان دومی چی سی. دوهای اختصار میکنیم از این طرف 3 ها هم اختصار میکنیم y کوادرات برابری x کوادرات a کود y برابری ریشه x کود جمع 3. فهمو؟ این حلی این معادله دیفرانسیلی بوده است. فهمو میدهید؟ آسان خیلی ساده. حالا تو نگاه کنید بچه ها. یک که دیگر نمونه حل میکنیم. نمونه کمتر دیگر خیلتر. شرطی مثلا میخوانم اهمیتی حل خصوصی معادله دیفرانسیلی را یابید اگر y برابر 4 هنگام x برابر 1 باشد. معادله دیفرانسیلی داده شده است. دیفرانسیل y برابر 4
حاضر x کوادرات طرح 1 dx هنگام y برابر 4 است، هنگام x برابر چند بودن؟ 1 بودن. شما حل خصوصی رو چطور کنید؟ dx dy کنیم. بله dx آفرین. شما حل خصوصی همین معادله رو چطور کنید؟ یا بهتر است. برای این ما از هر دو طرف اینتگرال میگیریم. خیلی اینتگرال میگیریم چه خیلی میشه؟ اینتگرالی dy برابر اینتگرالی x کوادرات طرح 1 dx. خیلی است؟ اینتگرالی dy که ما 4 برابر 1 کو اینجا 1 اینتگرال انا کو این علاوه اینتگرال میگیریم. خیلی اینتگرالی خوب تقسیم میشه. بله x با پی روسی چی؟ انا کو بچه ها انا این دائمی سی حل عمومی به میمونیم. خیلی لیکن این حل عمومیش در اومد حل خصوصی افتادم از این شرط های داده شده استفاده کردم. در x ما چند؟ 1 هنگامی x برابر 1 بودن y به چند برابر؟ 4 نه 4 برابر 1 تقسیم 3 minus 1 plus s 4 برابر minus 2 3 1 plus c برابر 4 بوتون و 2 3 1 نخیر شد میگم انا کنه جاش کو بذاریم اگر حل خصوصیش میبرم y برابر x کوب تقسیم x کوب تقسیم 3 تا x جمع 4 فهمیدید من بچه‌ها؟ این یکم قسمی درس. حاضر دوم قسمی درس من مسئله های رو شما به میفهمونم که با یاری این معادله دیفرانسیلی حل کرده میشه. مسئله ها از شیمیا، مسئله ها از دموگرافیا، مسئله ها از فیزیک. فهمو؟ یعنی که ما حاضر بعد این درس میفهمیم که همین معادله دیفرانسیلی کدام ساحه ها استفاده میشه. خیلی وسیع استفاده میشه بچه‌ها. فهمو؟ یک بار خلاصه درس ما چی رو یاد گرفتیم؟ معادله دیفرانسیلی ترتیب یکم با تغییر یابنده های جداگانه گفته معادله نمود f از x d از x جمع g از y d از y رو مینامیده و راه اساسی حل این خیلی معادله چه بوده است؟ اینتگرال گیری. فهمو؟ یعنی تغییر یابنده های جدا میکنیم x و y بعد هر دو طرف چون کنیم اینتگرال میگیریم. فهمیدیم؟ تمام.